روم شهری با تاریخ هزاران ساله، شهری که هر گوشش حکایت مردمان و پادشاهان، امپراتوران و سناتورها، اسقف‌ها و کاردینال‌ها رو با هنر چشم نواز هنرمندان و معماران برجسته بازگو میکنه. هر بنا، هر مجسمه، هر نقاشی بازتابی از تاریخ روم هست. روم فقط یک شهر نیست. روم یک موزه بزرگ روبازه که آثار جاویدان هنرمندان بزرگی مثل میکلانژ و برنینی رو در بر داره. وقتی روی سنگفرش‌های خیابون‌های این شهر راه میری، انگار داری در دل تاریخ قدم میگذاری و با گذشته‌ای پیوند میخوری که پر از داستان‌ها و اسرار نهفته است. با هر گام به عمق تاریخ و گذشته‌های دور و مردمانی میری که در کنار رود تایبر شهری ساختند که مهد تمدن غربی شد و حالا یک کشور رو در خودش جای داده. تیبولوس شاعر رومی این شهر رو شهر ابدی نامید و به روم کاپوت موندی هم میگن. کاپوت موندی یک لقب لاتین هست به معنی پایتخت جهان. واقعا چطور میشه که یک سری سکونتگاه‌های اولیه روی تپه‌های کنار تایبر تبدیل میشه به چنین شهری که سالانه 9 تا 10 میلیون توریست رو به سمت خودش جذب میکنه؟ بریم با هم ببینیم چی شد که همچی شد. برای اینکه درک بهتری از شهر روم داشته باشیم و از دیدن مکانهای تاریخی این شهر بیشتر لذت ببریم، لازمه که کمی با تاریخ ایتالیا و به طور اختصاصی شهر روم بیشتر آشنا بشیم. راستش من خودم خیلی در این باره چیزی بلد نبودم و از اکابر شروع کردم. البته همین حالا هم فقط در سطح اطلاعات عمومی بلد هستم و به طور تخصصی چیزی رو با جزئیات کامل نمیدونم، ولی دوست دارم همین یافته های خودم رو با شما به اشتراک بگذارم. منابع رو هم در توضیحات ویدیو خواهم گذاشت. تاریخ روم به چند دوره تقسیم میشه. دوره پادشاهی که از سال 800 قبل از میلاد تا 500 قبل از میلاد، یعنی 300 سال طول کشید. دوره جمهوری که 500 سال بود حدوداً و از 500 قبل از میلاد تا سال 27 قبل از میلاد بود. و دوره امپراتوری بزرگ روم و بعد دوره امپراتوری روم غربی و بعد از اون دوره قرون وسطا رو داشتیم و دوره رنسانس و مدرن اولیه و بعد هم دوران مدرن متأخر و معاصر. حالا من سالهای دقیقش رو جلو که بریم توی ویدیو خواهم گفت که این دوره ها از چه سالی تا چه سالی بودند. تو این ویدیو که قسمت اول سری ویدیوهای تاریخ روم هست، داستان شکلگیری هسته اولیه شهر روم و همینطور داستانهای 7 پادشاه رو که از سال 800 قبل از میلاد شروع میشه و تا سال 500 قبل از میلاد، یعنی 300 سال طول میکشه، براتون تعریف میکنم. بر اساس افسانه معروف تأسیس روم، داستان از اینجا در شبه جزیره ایتالیا آغاز میشه. شهر آلبا لونگا، بخشی از جامعه کوچیک شهرهای لاتین که در جنوب رود تایبر قرار داشت و توسط پادشاه نومیتور اداره میشد. لاتین ها ریشه هند اروپایی داشتند. حالا هند اروپایی ها کیا بودند؟ هند اروپایی ها مردمانی بودند که از ناحیه‌ای در شرق اروپا و غرب آسیا، جایی بین دریای سیاه و دریای خزر، به مناطق مختلف اروپا و آسیا مهاجرت کردند. لاتین ها هم که گفتم ریشه هند اروپایی داشتند، بخشی از گروه های ایتالیک و یکی از اقوام بومی ایتالیا بودند. زبانشون زبان لاتین بود و ادعا می‌کردند که از نسل آنتیاس، یکی از قهرمانای جنگ ترووا هستند که آنتیاس بعد از اینکه شهر ترووا ویران شد به غرب میاد و در ایتالیا ساکن میشه و اینها ادعا میکردن که از نسل آنتیاس هستند. پادشاه نومیتور یک برادر حسود داشت به نام آمولیوس. آمولیوس جوانتر از نومیتور بود و میدونست با این همه پسر قد و نیم قدی که برادرش داره هرگز رنگ تاج و تخت رو به خودش نمیبینه. برای همینم دست به کار شد، پسرای پادشاه رو یکی یکی کشت و خود نومیتور رو هم از شهر بیرون کرد.
نومیتور یک دختر هم داشت به نام رئا سیلویا و آمولیوس کاری که کرد برادرزادش سیلویا رو هم به کالج کاهنان وستا فرستاد تا تحت نظر کاهنان به یک وستال تبدیل بشه. وستال ها وظیفه داشتند که 30 سال پاکدامنی خودشون رو حفظ بکنن و به کاهن اعظم خدمت کنن و یکی از خدمات اونها مراقبت از آتش مقدس و روشن نگه داشتن آتش بود. اگر که آتش خاموش می شد اینا رو تازیانه می زدن و خلاصه تنبیه می کردن. وستال هایی که پاکدامنیشون رو از دست می دادن زنده به گور می کردن، البته نه به طور مستقیم. اونا رو به خارج از شهر می بردن و در یک غاری بدون آب و غذا رها می کردن تا اینکه با زجر بمیرن. شریک جنسیشون رو هم اونقدر شلاق می زدن تا بمیره. بعد از این دوره 30 ساله وستال‌ها آزاد می شدن و می تونستن ازدواج کنن. سالها گذشت و سیلویای جوان که حالا یک باکره وستال بود در بیشه مقدس با خدای مارس خدای جنگ دیدار میکنه. نتیجه این دیدار 2 پسر توپولوموپول به نامهای رومولوس و رموس میشه. پادشاه آمولیوس یعنی عموی سیلویا از ماجرا خبردار میشه و میگه ای داد بیداد نکنه که این 2 بچه لگد بزنن به تاج و تخت من و برای همین هم دستور میده که اونها رو بکشند. این 2 بچه طفل معصوم رو در ساحل رود تایبر رها میکنن تا اینکه اونها بمیرن، اما خدای تایبرینوس اونها رو نجات میده و یک گرگ ماده به اسم لوپا اونها رو به غار لوپرکال میبره و بهشون شیر میده. یک مجسمه برنزی از این گرگ ماده با 2 پسر بچه دوقلو که در حال شیر خوردن هستند به عنوان سمبل شهر روم از سال 1471 در موزه پالازو روی تپه کاپیتولین قرار داره که سن این مجسمه رو برخی از کارشناسان به قرن 5 قبل از میلاد و بعضی به نیمه اول قرن 12 نسبت میدن. چقدر فاصله زیاده، ولی همه کارشناسان امر بر این که این دوقلوها در اواخر قرن 15 به مجسمه گرگ اضافه شدن توافق دارن. البته خیلی مجسمه‌های زیادی از این گرگ ماده و این 2 بچه که دارن شیر میخورن توی گوشه کنار شهر روم هست و حتی شهرهای دیگه اروپا هم این مجسمه رو در گوشه گوشه خودشون گذاشتن. تصویر همین گرگ اسطوره‌ای در لوگوی تیم فوتبال آس روم هم هست و اگر که یادتون باشه فکر کنم سال 2018 بود که در جریان بازی‌های لیگ قهرمانان اروپا تو بازی بارسلونا و روم تلویزیون جمهوری اسلامی در جریان پخش بازی لوگوی باشگاه آس روم رو به دلیل پستان‌های لوپا، پستان‌های اون گرگ سانسور کرد که خیلی هم سر و صدا کرد و بازتاب جهانی داشت و خبر به خود باشگاه آس روم هم رسید و واکنش توییتری اونها رو هم در بر داشت. خب برگردیم به داستان رومولوس و رموس. گفتم که گرگی به نام لوپا اینها رو پیدا کرد و بهشون شیر داد و به یک غاری برد اونها رو و بعد هم یک چوپان اونها رو پیدا میکنه و به خونه برد و بزرگشون کرد. بعد از سالها رومولوس و رموس جوانان برومندی شدند و زمانی که از هویت واقعی خودشون مطلع شدند از عمو آمولیوس انتقام گرفتند. آمولیوس کشته شد و پدر بزرگ نومیتور به عنوان شاه آلبالنگا دوباره بر تخت پادشاهی تکیه کرد. دوقلوها به 7 هیلز یا همون 7 تپه در کنار رود تایبر برگشتند تا برای خودشون شهری بنا بکنند، اما به اختلاف نظر می‌خوردن و این میگه رو این تپه شهر رو بسازیم، اون میگه رو اون تپه شهر رو بسازیم. خلاصه انقدر این تپه اون تپه دعوا بالا میگیره و برای اینکه این مشکلشون رو حل بکنن از خدایان درخواست یک نشانه کردن. رموس به تپه آونتین رفت چون رموس دوست داشت روی تپه آونتین اون شهر خودش رو بنا بکنه و رومولوس رو هم روی همون تپه پالاتین که دوست داشت اونجا اون شهر رو بنا بکنه، شهر مورد دلخواهش رو اونجا بسازه، همونجا موند و منتظر شدن که خدایان نشانه ها رو براشون بفرستن. رموس
نشانه های خدایان رو اول دید و دید که 6 پرنده در مقابل او پرواز کردند. در آیین‌های باستانی رومی رفتار پرندگان و پروازشون به عنوان یک نشانه و فال و تعبیر و اینها در نظر گرفته میشه. بعد از رموس، رومولوس 12 تا پرنده دید که از مقابلش پرواز کردند. این بود که هر دوی اینها بر این باور بودند که خب خدایان نشانه ها رو برای اونها فرستادند. رموس 6 تا پرنده دیده بود ولی رومولوس 12 تا پرنده دیده بود. و در نهایت دوباره انقدر دعوا کردن و کار بیشتر و بیشتر بالا گرفت که رومولوس برادر خودش رو کشت. بعد هم رومولوس شهر روم رو روی تپه پالاتین بنا میکنه. نهادها، دولت، ارتش و معابد مذهبی شهر رو میسازه و شهر رو به نام خودش روم نامگذاری میکنه. اون برای سالهای بسیاری به عنوان اولین پادشاه روم حکومت کرد. از داستان‌های اساطیری که البته زیبایی‌های خودشون رو دارن بگذریم، شواهد باستانشناسی میگن سکونت انسان‌ها در منطقه روم برمیگرده به حدود 14,000 سال پیش. ابزارهای سنگی، سفال، سلاح‌های سنگی پیدا شده در اون مناطق گواهی بر حضور حدود 10,000 ساله انسان در اون مناطق دارن. چندین حفاری نشون میدن که روم از سکونتگاه‌های شبانی بر روی تپه پالاتین که بالای منطقه‌ای که بعداً به رومن فروم تبدیل شد رشد کرده. رومن فروم رو بعداً توی یک ویدیوی جداگانه با همدیگه میبینیم. امروزه توافق گسترده‌ای وجود داره که شهر به تدریج از طریق تجمع چندین روستا در اطراف بزرگترین روستا که بر روی تپه پالاتین قرار داشت توسعه یافته. روم به تدریج گسترش یافت و همه 7 تپه رو شامل شد. این تپه ها منطقی بودند که برای دفاع بسیار آسون بودند و البته رود تایبر هم به عنوان یک مانع طبیعی عالی عمل می کرد. مردم اون منطقه اغلب کشاورز بودند و با رونق گرفتن کشاورزی وضعیت معیشتی مردم خیلی خوب شد و کم کم تونستن با بخشای جنوبی ایتالیا که در اون زمان مستعمرات یونان بودند روابط تجاری هم برقرار بکنند. این تحولات که طبق شواهد باستانشناسی در اواسط قرن 8 قبل از میلاد اتفاق افتاده میتونن به عنوان تولد شهر روم محسوب بشن که از نظر زمانی با افسانه رومولوس و رموس منطبقه. آغاز روم تفاوت چندانی با سایر قبایل لاتین در منطقه نداشت. روم فقط یک پادشاهی کوچیک بود و تا اواخر سال 500 قبل از میلاد به همین شکل باقی موند. لیوی تاریخنگار رومی ادعا میکنه که 7 پادشاه بر روم حکومت کردند که با رومولوس در سال 753 قبل از میلاد شروع شده. پس بریم سراغ پادشاه اول، رومولوس. رومولوس پسر مارس خدای جنگ بود و رومی پر از درگیری رو بنیانگذاری کرد. معروف ترین این حادثه ها مربوط بود به سابین ها که یکی از اقوام ایتالی که مجاور شهر روم بودند، در شمال شرقی شهر روم در مناطق کوهستانی زندگی می‌کردند و از اقوام باستانی ایتالیک بودند. به گفته لیوی تاریخنگار رومی، جمعیت شهر روم در اون زمان در حدود 3,000 نفر باقی مونده بود و رومولوس برای گسترش شهرش پناهندگان و مسافران رو به سکونتگاه‌های جدید خودش دعوت می‌کرد. اما این کار باعث شد که جمعیت مردای شهر به طور نامتناسبی زیاد بشه. برای حل این مشکل رومولوس یک جشنی برگزار کرد و سابین‌ها رو به اون جشن دعوت کرد و در یک لحظه به مردانش گفتش که زنان جوان سابینی رو بدزدند و اونها هم این کار کردند و اونها رو به همسری خودشون در آوردند. تعداد زنای روبوده شده رو خیلی متفاوت هست، از 30 تا حدود 700 نفر برآورد کردن، خیلی متغیره. سابین ها از این اقدام خیلی خشمگین شده بودند، به یک ارتشی درست کردن از پدرها و شوهرای این زنها و به روم حمله کردند. اما زنان سابینی اونها رو متقاعد کردند که خیلی باهاشون به خوبی رفتار شده و نیازی به جنگ و خونریزی نیست. مردا هم متقاعد شدند
و بین سابین ها و رومی ها صلح برقرار شد و هر دو گروه پادشاهی مشترکی رو ایجاد کردند. اگرچه روم به عنوان یک پادشاهی آغاز شد، اما پادشاه حکمرانی خودکامه نبود. رومولوس سنا تأسیس کرد و نهادی رو درست کرد متشکل از 100 اشرافزاده که به عنوان شورای مشاوره عمل می‌کردند و پادشاه رو کنترل می‌کردند. یه مجلس دیگه هم تأسیس کرد به اسم کوریاتا که نمایندگان شهروندان در این مجلس بودند. بعد از مرگ رومولوس در حدود سال 716 قبل از میلاد، سنا پادشاه بعدی رو انتخاب کرد. در تصویر سکه نقره‌ای رو می‌بینید که در دوران جمهوری و امپراتوری روم استفاده می‌شده. روی سکه تصویری از رومولوس بنیانگذار افسانه روم رو می‌بینید که البته به عنوان کویرینوس، یکی از خدایان باستانی روم، به نمایش گذاشته شده. رومولوس بعد از مرگش به عنوان کویرینوس مورد پرستش قرار می گرفته و به عنوان یکی از 3 خدای اصلی و خدای محافظ روم در آیین‌های دینی رومی ها به شمار می رفته. بعد از مرگ رومولوس، نوما پومپیلیوس به قدرت رسید. نوما یک سابینی بود. تحت حکومت اون روم خیلی درگیر جنگ و منازعات نشد و به جامعه‌ای متمدن‌تر تبدیل شد. نوما معبد ژانوس رو ساخت، معبدی کوچیک که 2 در روبروی هم داشت و زمانهایی که شهر درگیر جنگ بود و اوضاع آروم نبود، این 2 تا در باز بودن و وقتی که اوضاع آروم میشد و شهر در امن و امان و آرامش بود، درهای معبد رو میبستن. این رسم نشون دهنده وضعیت کشور از لحاظ جنگ یا صلح بود. خدای ژانوس خدای دروازه ها، گذرها، زمان و دوگانگی در اساطیر رومی بود. ژانوس به عنوان خدایی با 2 چهره به تصویر کشیده میشه که یکی به عقب و دیگری به جلو نگاه میکنه و نشون دهنده آغاز و پایان و ورود و خروج هست. و نوما درهای معبد را بست که نشانگر آغاز جدیدی برای روم بود بدون درگیری. متاسفانه از این معبد چیزی در رومن فروم باقی نمونده. نوما همچنین با ایجاد فرقه های ژوپیتر، مارس و کویرینوس که تصور میشه همون رومولوس تقدیس شده باشه، پایه های مذهبی روم رو تقویت کرد. نوما همچنین تقویم رومی رو اصلاح کرد و یک مقام بسیار مهمی رو هم بنیان گذاشت، مقام پونتیفکس ماکسیموس یا کاهن اعظم. در سال 672 قبل از میلاد، نوما در حالی درگذشت که روم همچنان در صلح بود و درهای معبد بسته بودند. پادشاه سوم در دوران پادشاهی روم تولوس هوستیلیوس بود. تولوس هوستیلیوس غریزه جنگجویی روم رو دوباره زنده کرد و با تمام شهرهای اطراف از جمله شهرهای اتروسکی در شمال و باقی مونده منطقه سابین جنگید. اتروسکی ها در شمال تایبر زندگی می کردند که شهرهای شمالی ایتالیا رو کنترل می کردند. اتروسکی ها هندو اروپایی نبودند و از قبل توی این منطقه ساکن بودند، اما در نهایت تحت تأثیر یونانی ها قرار گرفتند. مثلا الفبای یونانی داشتند، خدایان یونانی رو پرستش می کردند و به طور گسترده‌ای با یونانی ها تجارت می کردند. کار دیگه‌ای که تولوس کرد، اون شهر آلبالونگا رو، اون شهر لاتینی که روم از اون سرچشمه گرفته بود، فتح و نابود کرد. تولوس هوستیلیوس یک کار مهم دیگه هم کرد، یک ساختمان مهم ساخت به نام کوریا هوستیلیا که محل جلسات سنای روم بود و در رومن فروم قرار داشت. در سال 52 قبل از میلاد این ساختمان در یک شورشی میشه و آتش سوزی میشه. در اون آتش سوزی آسیب خیلی جدی میبینه و بعد جولیوس سزار دستور میده که یک ساختمان جدید به اسم کوریا جولیا رو در رومن فروم به جای اون میسازن. تولوس در حدود سال 640 قبل از میلاد درگذشت و گفته میشه که
توسط رعد و برق ژوپیتر کشته شد. پادشاه چهارم روم آنکوس مارسیوس نوه نوما بود که روش‌های صلح‌آمیز پدر بزرگش رو ادامه داد. اون از دیپلماسی برای اتحاد شهرهای کوچکتر لاتینی در اطراف روم استفاده کرد و اونها رو به تپه آونتین منتقل کرد. آنکوس همچنین یک بندر مهمی ساخت به نام اوستیا که از دستاوردهای مهمش محسوب میشه. یک دستاورد مهم دیگه اون ساخت اولین قنات روم بود. این دناریوس یا سکه‌ای که می‌بینید در سال 57 قبل از میلاد با تصویر آنکوس مارسیوس روی اون ضرب شده. روی سکه تصویر آنکوس مارسیوس و پشت سکه تصویر مارسیوس رو می‌بینید بر اسب که روی آبراه پنجتاق یا آکوا مارسیا که یکی از مهمترین آبراه‌های روم هست دیده میشه. این سکه به نقش آنکوس مارسیوس در تاریخ شهر روم و ساخت پروژه‌های عمومی اون مثل آبراه‌ها اشاره میکنه. در این عکس هم بخشی از آکوا مارسیا رو میبینید. پادشاه پنجم روم که در سال 616 قبل از میلاد به قدرت رسید، لوسیوس تارکوینیوس پریسکوس یا تارکوینیوس بزرگ بود. اون لاتینی یا سابینی نبود، بلکه اتروسکی بود. اون در دوران جوانی به عنوان یک نجیب زاده ثروتمند به شهر روم مهاجرت کرد و البته منابع تاریخی متفاوتن. بعضیا میگن که با رشوه به مقام پادشاهی رسید و بعضیا میگن پادشاه قبلی اون رو به عنوان وارث خودش انتخاب کرد. این دوره آغازگر تأثیرات اتروسکی بر روم بود. اتروسکی ها قدیمی تر، توسعه یافته تر و پیشرفته تر از رومی ها بودند و بعد از اینکه به روم اومدن با فرهنگ رومی ها که اونها هم تحت تأثیر یونانی ها بودند عجین شدند. بعد از 38 سال حکومت، تارکوینیوس توسط دامادش سرویوس تولیوس جایگزین شد که بیش از 40 سال پادشاه بود. این دو تا پادشاه اتروسکی برای روم خیلی مفید بودند و حملات پادشاهان اتروسکی دیگر رو در سمت شمال دفع کردند و برخی از شهرهای لاتینی رو در جنوب تحت کنترل خودشون در آوردن. در نتیجه ثروت زیادی به دست اومد و این ثروت برای پروژه‌های ساختمانی عظیم استفاده شد. در زمان حکومت تارکوینیوس، سیرکوس ماکسیموس که یک استادیوم بزرگ برای مسابقات ارباب رانی و سرگرمی‌های جمعی بود ساخته شد. همچنین تحت حکومت اون کولاکا ماکسیما به عنوان یکی از اولین سیستم‌های فاضلاب در جهان هست ساخته شد. با راه اندازی این سیستم فاضلاب، رومی‌ها تونستن باتلاق بزرگ پایین تپه پالاتین رو تخلیه کنن و خشک کنن و اون منطقه رو به رومن فروم بعدها تبدیل کنن. رومن فروم یک میدان بزرگ هست که در اصل مهمترین بخش روم و قلب سیاسی این شهر بوده. اونها همچنین یک دیوار بزرگ دور تا دور خونه هاشون ساختن و همچنین خونه های ساده کاهگلی رو با خونه های سنگی عوض کردن. سرویوس تولیوس به عنوان یکی از اصلاحگران بزرگ روم شناخته میشه. اون اصلاحات اجتماعی و سیاسی مهمی رو در روم به اجرا گذاشت. سرویوس به دلیل تلاش‌هاش برای بهبود وضعیت اقشار کم درآمد جامعه و کاهش اختلافات طبقاتی مورد احترام قرار گرفت. بعضی منابع اون رو به عنوان بنیانگذار اولین سیستم واقعی سکه زنی در روم هم معرفی کردند. ساخت دیوار سرویان هم به سرویوس نسبت داده میشه. دیوار سرویان یک حصار دفاعی باستانی در شهر روم بود و از سنگ‌های آتشفشانی توف ساخته شده. در برخی از قسمت‌ها ارتفاع این دیوار تا 10 متر میرسید. عرض پایه اون 3.6 متر بود و طول کل این دیوار 11 کیلومتر بود. این دیوار 16 تا دروازه اصلی داشت که تنها
1 یا 2 مورد از اونها متاسفانه باقی مونده و مساحتی حدود 246 هکتار رو در بر می‌گرفت. تو این عکس پورتا اسکویلینا، یکی از دروازه‌های دیوار سرویان رو می‌بینید که در امپراتوری روم این دروازه به عنوان طاق گالینوس شناخته شد و در این عکس‌ها هم بخشایی از این دیوار که هنوز باقی مونده رو می‌بینید. بزرگترین بخش این دیوار بیرون ایستگاه اصلی راهن هستش. یک قسمت از این دیوار هم توی رستوران مکدونالد همون ایستگاه راهن موجوده که دارید عکسش رو میبینید. سرویوس بیش از 40 سال به خوبی حکومت کرد، اما در نهایت قربانی توطئه‌ای از جانب نزدیکای خودش شد. دختر سرویوس لوتیا با خواهرزاده‌اش لوسیوس تارکوینیوس رابطه داشت. این در حالی بود که هر دوی اونها ازدواج کرده بودند. اما رسوایی به اینجا ختم نشد. اونا همسران خودشون رو کشتند و با همدیگه ازدواج کردند و بعد هم خیز برداشتن برای تصاحب تاج و تخت. خیلی زود این خواسته محقق شد. تارکوینیوس سرویوس پادشاه رو از بالای پله‌های سنا پرت کرد پایین و به مزدوراش دستور داد که بکشنش و بعد هم خانم تولیا یعنی دختر پادشاه با عرابه از روی پیکر بیجان پدرش رد شد. نقشه تارکوینیوس و لوتیا با موفقیت انجام شد و تارکوینیوس پادشاه شد. اما نمیدونست که قرار نیست این سلطنت رو به نسل‌های بعدش منتقل بکنه. مهمترین دستاورد حکومت اون تکمیل معبد ژوپیتر ماکسیموس، مهمترین معبد در روم باستان بود. این معبد در تپه کاپیتولین قرار داشت و پایه‌هاش از سنگ توف بود و خود معبد چوبی بود و سقف سفالی داشت. در سال 83 قبل از میلاد معبد در اثر آتش سوزی تخریب شد. دوران حکومت تارکوینیوس بیرحمانه و خودخواهانه بود و بهش لقب تارکوینیوس مغرور رو داده بودند یا بهش میگفتن سوپرباس. اون املاک رو مصادره میکرد و مخالفانش رو بیرحمانه میکشت و سنت‌های سنا و مجمع رو نادیده میگرفت. جرقه اعتراضات مردم زمانی خورد که پسر پادشاه به لوکرتیا دختر یک نجیب زاده برجسته رومی تجاوز کرد. لوکرتیا از شرم خودکشی کرد و مردم بدن بیجان اون رو در میدان عمومی شهر پیدا کردند. همسر لوکرتیا کولاتینوس از مردم خواست تا انتقام این جنایت و بی‌عدالتی رو بگیرند. کولاتینوس و برونوس مردم رو برای قیام آماده کردند و زمانی که پادشاه سوپرباس خارج از شهر بود، کولاتینوس و برونوس کنترل شهر رو به دست گرفتند و وقتی که تارکوینیوس به شهر برگشت به در بسته خورد و اینطوری شد که در سال 509 قبل از میلاد به تبعید رفت. بدین ترتیب با خلع آخرین پادشاه رومی پادشاهی روم منحل شد. این روایت‌ها و داستان‌هایی که تعریف کردم از لیوی تاریخ‌نگار رومی هست و ممکنه که کاملاً دقیق نباشه، ولی آنچه هست بر اساس روایت‌ها و داستان‌ها نوشته شده و میتونه این توضیح رو بده که چطور پادشاهی 300 ساله روم در سال 509 قبل از میلاد به اتمام رسید و بعد از اون رومی‌ها یک جمهوری رو تأسیس کردند. امیدوارم از قسمت اول تاریخ روم خوشتون اومده باشه. اگر اینطور هست کانال رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید، کامنت فراموش نشه. من اینطوری انگیزه بیشتری میگیرم برای تحقیق و تفحص بیشتر و تولید محتوای بیشتر. در سایه خرد و آگاهی باشیم.